وایسا مریم. بشین. تو هم دیدی دیروز چجوری پولشو خرج کرده و رفته لباس خریده؟ هنوز کار و کاسبیشو شروع نکرده. اینطور زیاد خرج کردن کار درستی نیست، مگه نه؟ من واسه این بهت میگم چون زن میتونه مانع شوهرش بشه. بهش بگو اینجوری ولخرجی نکنه. باشه. دیشب گفت فردا خرید میبره و برات لباس میخره، مگه نه؟ به هیچ وجه نرو. بهش بگو نمیتونی بری. برو نمازتو بخون و پیش خداوند راز و نیاز کن که خداوند به کار و کاسبی شوهرت برکت بده و اون پیشرفت کنه. باشه؟ برو. اون چایی هم بده بهم. این که خیلی تب داره. عمه جون. چیه؟ چی شده؟ احمد خیلی تب داره. چی؟ خدایا خیر باشه. چه شده؟ برو اون ور. خدایا خیر باشه. چی شده؟ احمد پسر من چه شده؟ احمد پسرم. احمد پسرم. ای وای چقدر تب شدیدی داری پسرم. پاشو پسرم. سعی کن بلند شی تا بریم بیمارستان. زود باش. مامان خوبم. آخ عزیزم. آخ انرژی ندارم مامان. پاشو پسرم. پاشو عزیزم. پاشو. یهو چه شد بچم؟ نمیدونم. منم الان متوجه شدم. آره دیگه، با خیال راحت دراز کشیدی و خوابیدی، حواست به هیچی هم نیست. نمیدونم از کی داره توی تب میسوزه. پسرم از کی داره درد میکشه. نمیدونم کی پسر منو چشم زده. سایه نحس کی روش افتاده. الهی من بمیرم. حالا چرا وایستادی نگاه میکنی؟ سریع برو و براش آب بیار. چی افتاد؟ چی شکست؟ چیزی نیست. چیزی نشده. چیزی نیست. امروز باید برم مامان، خیلی مهمه. پسرم من نمیذارم جایی بری. نه خیر. زنگ بزن و بهش بگو اگه کاری باشه خودش اینجا میاد خونه و باهات حرف میزنه. نمیذارم بری. سوپ بیار. بهت که گفته بودم من سوپ نمیخورم، نمیفهمی؟ نه خیر، باید سوپ بخوری پسرم. گلو درد میکنه. بخور عزیزم. خیلی سر درد دارم مامان. پام انگار اصلا جون نداره. حرف حالیت نشد؟ اصلا نشنیدی که چی داره میگه؟ بشین، پاهاشو ماساژ بده. چشم. سوپتو بخور پسرم. همش رو تموم کن. الان برمیگردم. شروع کن.
من هیچ وقت شما دوتا رو انقدر نگران ندیده بودم. اون روز با شوهر خاله‌ام حرف زدم، اما حرفو عوض کرد. راستش رو بگید، من الان واسه این اومدم چون میدونستم شما تنهایید و میتونید واقعیت رو به هم بگید. سکوتتون معنیش اینه که شما منو پسرتون نمیدونید. موضوعی نیست عرفان. پس موضوع چیه خاله؟ به من بگید، تو رو خدا به هم بگید. اگه شما به هم نگید من فکر میکنم که منو غریبه میدونید. خاله، توی مالزی همه چی خوبه؟ مرگم حالش خوبه؟ خدا رو شکر همه چی خوبه. بقیه چیزا هم درست میشن. چی درست میشه؟ آبجی یه خورده ناخوش احواله و همچنین چی؟ عرفان راستش آبجی از ما 4 میلیون روپیه خواسته و ما از یکی قرض گرفتیم. حالا دیشب که حالت کاملا خوب بود، یهو چطوری حالت بد شد؟ به خاطر تو دیشب اعصاب منو خورد کردی. با خورد شدن اعصاب کسی که تب نمیکنه. من تب میکنم. ول کن دستتو بکش. تب نمیکنه. مدل من همین جوریه. حالیت شد؟ دیگه منو بشناس. احمد، من دیشبم ازت عذرخواهی کردم. الان پیشت التماس میکنم، عذر میخوام. لطفاً به هم بگو من چی کار کنم که دوباره حالت خوب بشه. اول این گریت رو تمومش کن. حرفمو شنیدی؟ حالا برو از اتاق، برو بیرون. وقتی حالم بخواد خوب بشه خودش خوب میشه. حوصله‌مو سر بردی. برو دیگه. چشم. مشترک مورد نظر در دسترس نمی باشد. The number you have dialed could not be reached at the moment. Please try again later. کانال ما رو سابسکرایب کنید. حمایت شما به ما روحیه میده. نادان سی بولی